چه اهانت‌هایی به خدای عز و جل تو این چیزهای مجازی میشه، تو نوشته ها، تو روزنامه ها، تو اینا. قرآن متهم نیست، قرآن کریم در دنیا. این اهانت‌هایی که میشه، قرآن سوزیات، چی پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله متهم نیستن تو دنیا. صلی الله علیه و آله. این تهمت هایی که منافقین از اصحاب پیغمبر به پیغمبر نسبت دادن و تا حالا تو کتاب ها وارد شده و تو این فضائیات، این ماهواره ها همینجور نقل میشه. چیزهای زشتی که به پیغمبر خدا صلی الله علیه و نسبت دادن، چه اونها منافقین از اصحاب پیغمبر، چه بعدیا تا امروز. امیرالمومنین صلوات الله علیه متهم نیستن امروز تو دنیا. خود من یه تعبیرایی دیدم نمیخوام نقل کنم، تعبیرهای زشت از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و از امیرالمومنین صلوات الله علیه، از آقا حضرت بقیت الله عجل الله فرجه الشریف. این شبهات، این تشکیکات، این دروغها، کی باید دفاع کنه و کی؟ بر همه واجبه علی سبیل الکفایه. وقتی من فعل کفایه نبود میشه آینی و نیست، به دلیل اینکه دنیا اینجور هست، پر دنیا. عمدش هم چیزهاییه که بنی امیه و بنی العباس بردن آبروی اسلام و تا الان تو کتاب ها به عنوان کشور اسلامی بود. بنی امیه رئیسش معاویه بود، رئیسش یزید بود، رئیسش مروان بود، رئیسش کی بود؟ بنی مروان بودن. کشور اسلامی بود، رؤساش هم اینا بودن. اینا چیکار کردن با اسلام؟ همون لا یبقی من الاسلام الا اسمه که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن اسم اسلام بوده.